بسم الله الرحمن الرحیم. نفس عنوان این آقایان که سرپرست کاروان‌های حج بیت الله الحرامن کافی است برای این که اهمیت امر را روشن کنه. قرآن مشتمل بر عباراتی و اشاراتی و لطائفی و حقایقی. کتابی است منزل برای عامه نفوس و نزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء. قهراً کتابی که هدی للناس و مفهومی اعم از ناس نیست و تمام افراد بشر به تمام مراتب همه مندرجند در عنوان ناس. قهراً کتاب منزل برای ناس به ضرور دارای این مراتب. عبارات برای عوام مردم، اشارات برای علما، لطائف برای اولیا، حقایق برای انبیا. حالا باز خود این حدیث بحث مفصلی داره. غرض اینه که علما باید به اشارات قرآن دقت کنن. موضوع حج در کتاب خدا به جوری عنوان شده که تأمل در نحوه بیان بهتاوره. مثلا بالنسبه به صیام کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. ولکن بالنسبه به حج تعبیر اینه ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. بعد دنبال قضیه و من کفره معلل شده به این علت فإن الله غنی عن العالمین. این تعبیر در هیچ یک از فرائض نیست. این آیه وضع به نسبت به اصل حج، آیه است به نسبت به اتمام حج. اصل الشیء امری است اتمامه امر آخر و این دقایق قرآن. به نسبت به اصل وضع حج تعبیر اینه
ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. بعد هم تهدید به این که اعراض از حج کفره و بعد تعلیل که ان الله غنی عن العالمین. نسبت به اتمام عمل باز آیه اینه و اتم الحج والعمرة لله. به قدری دقیق نظم کلام بالنسبه به اصل وضع حج شروع شده از کلمه الله ولله. ختم هم در اتمام شده بلله. دقت باید بشه مبدأ الله منتها الله. ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. این بد و امره. ختم امرم و اتم الحج والعمرة لله. خود این وضع ابتدا به الله انتها به الله هر دو به عنوان لله، منتها لام اول لامی تضمینی، لام دوم لامی از جهت داعی بالنسبه به عمل و در این دو لام هم قوقایی است. ولله علی الناس حج البیت به نحو زمان و بر عهده گذاشتن و بر ذمه نهادن جهت دینی پیدا میکنه. به نظر دقیق علمی تمام فرائض الهیه دیونه، اما اشتغال به فرائض عقلیه. در خصوص حج اشتغال نقلی بیان شده. لک علی کذا لی علیک کذا. تعبیر اینه که برای خدا بر شماست. این تعبیر که کاشف از دینیت، اون هم امر عقلی را به بیان نقلی منعکس کرده، برای اینه که بفهمانه این قضیه اشتغال و گرفتاری عهده ناسه، منتها به حکم قاعده من استطاع. بعد تهدیدی که میکنه اینه که ترک حج را قرین کفر میکنه. بالنسبه به تعبیر کفر در نصوص و روایات بالنسبه به نماز هست.
از ترک صلات تعبیر به کفر شده، اما مهم اینه که در خود قرآن به نسبت به ترک حج تعبیر کفر آمده. مشایخ اربعه مفید، کلینی، شیخ الطائفه و شیخ صدوق هر 4 رکن این روایت رو ضبط کردن و گذشته از نقل مشایخ اربعه روایت اعتبار سندی داره که فقیه بر طبق این سند در مسائل احتیاطیه فتوا میده. اون وقت متن روایت هم اینه که کسی که مستطیع بشه و نره دم مرگ مخیرش میکنن، مختاری بمیری یهودیان او نصرانیا. شدت امر به نسبت به حج اینه. قهرن از این نحو بیان کتابن سنتن روشن میشه که وظیفه کسانی که متصدی این امرن چقدر مهمه. اولا ما نمیتوانیم درک کنیم اینجا کجاست. این بنا چه بناییه؟ این سنگ های روی هم گذاشته شده، چه غوغایی. و اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اولا 2 نفر رو انتخاب کرده، یکی خلیل الله، یکی ذبیح الله. بعد از اون ابتلا و اذ ابتلا ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن، همچه شخصی با همچه دستی او را کارگر این بنا کرد. اون ذبیحی که وقتی گفت انی ارا فی المنام انی اذبحک، بهتاور این کلمات تصورش سهله، تحققش فوق العاده دشواره. یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرین. بعد که هر دو را از همچه محکی در آورد، مأمور کرد که این بنا رو بسازن. این خانه است که لا یدرک ولا یوصف. بعد مهم اینه که همچه 2 شخصیتی با اون تضرع
میگویند ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. منتها رمز این خانه بعد روشن شد. شماها اهل فضلید، اشاره‌ای کافیه، بعد فکر کنید، تأمل کنید. بس نتیجه خلقت، ثمره تمام وجود معرفت است و عبادت. خلقت مقدمه است. تمام این عالم پوسته، فقط مغز عقله و حامل عقل انسانه. دعامت الانسان العقل. این خانه ساخته شده، صاحب این خانه آدم شده. و سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض. چراغ عقل را در مغز این صاحب خانه روشن کرده. این چراغ باید روشن بشه به معرفت از جهت نور و حرارت از جهت ایمان و عبادت. میشه غرض خلقت این. نتیجه کی حاصل میشه؟ به بعثت. بعثت از بعد باید شروع بشه. کمال و نهایت میرسه به مقام خاتمیت. خاتم میشه نتیجه خلقت، ثمره وجود، و او مبعوث میشه برای این که این بشر را به اون غایت القصوی که عبارت از معرفت و عبادت برسانه. حالا مهم اینه که اون بذر ثمره خلقت و نتیجه بعثت، اون بذر کنار این خانه کاشته شده. عظمت این بیت در اینه که باید فهمید کعبه چیه و اینجا کجاست و وظیفه ما نسبت به این بنا چیه. ربنا واجعلنا مسلمین لک و من ذریتنا امة مسلمة لک و ارنا مناسکنا. محتاور این بیانات بعد که قواعد رو بالا برد، با اون خلوص خودش و اسماعیل کمکی هم در کار نیست، چون دست دیگری لایق نیست، فقط دست خلیل است و دست ذبیح. بعد دو دعا کرد، ربنا واجعلنا مسلمین لک و من ذریتنا امة مسلمة لک و ارنا مناسکنا. خوب دقت کنید، مناسک حج رو ساده نگیرید.
ابراهیم در همچه جایی گفت بارالله ارنا مناسکنا، وظیفه ما را نسبت به این خانه خود ارائه بده. بعد که بذر ثمره وجود پاشیده شد اینجاست. ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیاتک و یعلمهم الکتاب والحکمه و یزکیهم انک انت العزیز الحکیم. این دعا از همچه دایی، از همچه بازوی خسته‌ای، از همچه نفس مخلصی هنگام ساختمان این خانه انجام شد. بذر کمال وجود اینجا پاشیده شد. این قضیه در سوره بقره است. خوب دقت کنید. این که گفتم اشارات قرآن رو باید دید، این قضیه در سوره بقره است. دعا تمام شد. بعد برید با آخر قرآن سوره جمعه. بسم الله الرحمن الرحیم. یسبح لله ما فی السماوات والارض الملك القدوس العزیز الحکیم. به قدری مطلب مهم. اولا شروع که میشه یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. در آیه 5 اسم آورده شده: الله، الملک، القدوس، العزیز، الحکیم. 2 جای قرآن این قضیه رو آورده. یک جا فرموده هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه. یک جای دیگه باز فرموده لقد من الله علی المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا من انفسهم یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه. مهم اینه دعا از ابراهیم این بود. اجابت دعا در این دعای بیان شد در سوره جمعه با اون 5 اسم، با هو الذی. جای دیگر هم لقد من الله. نتیجه اینه خانه ایست که مبدأ کمال بشریت در اینجا تأسیس شده و منتها هم اینه. حالا مهم اینه نتیجه این شد بعثت خاتم، بذرش اینجا پاشیده شد، ثمرش هم اینجا به وجود آمده و از اینجا همون شمسی که فرمود و شمس و ضحاها طلوع کرد،
یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی الله باذنه و سراجا منیرا. نتیجه این شد کعبه یعنی مرکزی که غرض از خلقت و نتیجه بعثت به برکت این خانه تأمین شده. اون چه محیر العقول اینه که دعا از ابراهیم، اجابت از خدا تمام شد، اما غرض نهایی چیه؟ غرض نهایی اینه که این بعثت یعنی این تلاوت آیات، این تزکیه، این تعلیم کتاب و حکمت سر تا سر زمین را بگیره و به تمام مراتب از قوه به فعل بیاید. و او چیه؟ کی میشه؟ اون وقتی که هو الذی ارسل رسوله بالهدى و دین الحق لیظهره علی الدین کله. اون جهت هم باید از این خانه شروع بشه. اینه که عظمت کعبه وقتی فهمیده میشه که معلوم بشه بذر بعثت خاتم کنار این سنگ ها پاشیده شده، کمال این بعثت هم که به ظهور ولی عصر باید از کنار این خانه بشه. جای دیگه اصلا لایق این امر نیست. خود تصور این دو کلمه بس. اون چه سنی و شیعه متفقا نقل میکنن و نقل کردن و عجب اینه که این روایت مورد اتفاق هم عامه نقل کردن هم خاصه. یخرج از کعبه جبرائیل در یمینش، میکائیل در یسارش، بالای سرش ابریست. منادی از اون ابر ندا می کند هذا المهدی خلیفة الله فاتبعوه. جبرائیل در یمین یعنی چه؟ میکائیل در یسار یعنی چه؟ ناموس علم جبرائیل امین، ناموس رزق میکائیل، قوام وجود انسان به دو چیزه، از جهت جسمانی رزق مادی، از جهت معنوی علوم و کمالات انسانی. جبرائیل در یمین اوست یعنی ناموس علم در دست راست اوست. میکائیل در یسار اوست یعنی رزق عالم در دست اوست. با این وضع ظهور میکنه از این خانه. نتیجه این مطالب چیه شد؟
نتیجه اینه که وظیفه شما همتون روشن شد به دو کلمه و اون دو کلمه اینه که هر روحانی که متصدی امریه در کاروانی وظیفهش اینه اولا عظمت این بیت را به اون حجاج بفهمانه. ما در یک مجلس، نه در یک مجلس، در صدها مجلس هم نمیتوانیم بگیم اینجا کجاست. هر آیه ای رو که ببینی، هر جمله ای را ان اول بیت وضع للناس قوقاییه ولیطوفوا بالبیت العتیق باز قوقای دیگریه و اذن فی الناس بالحج او داستانیه. هر یک از این آیات قوقایی از مطلب عظمت این حج رو باید به افراد بفهمانید. حج قصده، قصد مفهوم تعلقیه، قاصد میخواد، مقصود میخواد. قاصد این و اونه، مقصود چیه؟ این بیته. پس باید مقصود معلوم بشه. وظیفه فرد شما اینه که عظمت مقصود را که کعبه است کما هو بفهمانید. نتیجه این قصد و نتیجه این مقصود را هم بیابید و اجرا کنید. نتیجه چیه؟ نتیجه اینه که از اولی که کاروان حرکت میکنه تا وقتی که برمیگرده وظیفه فرد شما اینه که افرادی که تحت اشراف شما هستند به دو کلمه توجیه بدید. حرف حساب دو کلمه است، بیشتر دیگه نیست. اون دو کلمه چیه؟ یکی من منه الوجود و او خداست، یکی من به الوجود و او ولی عصره. وقتی ما فهمیدیم این خانه برای چه ساخته شده و این خانه مبدأ و منتهاش چیه، باید بفهمیم که حاجی وقتی میاد به مکه برمیگرده باید عارف به دو کلمه برگرده. یکی خدا که وجود از اوست، یکی ولی خدا که وجود به اوست. به برکت او هرچه هست هست. مجالسی که تشکیل میشه سعی کنید هر مجلسی این برنامه رو اگر عملی کنید خودتون بعد لذتش رو خواهید چشید. ما هم تذکر میدیم. علامه دو کتاب داره، علامه فهلیه، اسم کتاب هاشم حساب داره. منتها بزرگان شیعه
مجهول القدر. آمن نسبت به علامه حلی میگه یکتب و هو راکب و یزاحم به عظمت الکواکب. خلاصه فحل الفحول. این مرد یک کتاب داره به عنوان تبصره. تبصره رو برای مقلدینش نوشته، اسمشم گذاشته تبصرة العوام. و این تبصره را اکابر دین شرح کردن. از اول مثل محقق شارح تبصره است، تا عصر اخیر هم مثل آغازیا. کتاب دیگر علامه تذکره است، تذکرة الفقها. این کتاب رو برای فقها نوشته. حالا حرفای ما برای شما تبصره نیست، تذکره است. یادتون میاریم نه یادتون بدهیم. بین این دوتا فرقه. یاد دادن امریه، یاد آوردن امریه. اونی که باید به یادتون باشه اینهاست که میگم. اینها اثاره یک عمره، منتها باید عمل کنید تا نتیجهش رو درک کنید. هر مجلسی که تأسیس میشه شروع کنید به زیارت سلام علی آل یاسین. دعاهاشو لازم نیست بخوانید، خود زیارت رو بخونید. اون زیارت اکسیر اعظمه، چون خود حضرت فرمود هر وقت خواستید توجه کنید به خدا به وسیله ما اینجور بخوانید سلام علی آل یاسین. ختم مجلستون را هم به دعا به امام زمان قرار بدید.